بیشتر از این نمیتونم صبر کنم. من باید با مریم حرف بزنم. بشین الان بهش زنگ میزنم. نمیدونم از چی اینقدر بیقرار هستی. حالا تو یه زنگ بزن. سلام علیکم. چطوری جمال؟ سلام علیکم آبجی جان. حالتون چطوره؟ همه خوبن؟ خدا رو شکر ما همه اینجا خوبیم. شما چطورید؟ چه خبر؟ سلامتیت آبجی. ما فکر میکردیم که خودتون زنگ میزنید و خبر میدید که رسیدید، اما شما زنگ نزدید. وای خدا، اصلا فرصت پیدا نکردم که بهتون زنگ بزنم خبر بدم. باور کن یه دقیقه فرصت پیدا نکردم. همه شب و بیدار بودم، دریغ از یک لحظه استراحت. ماشاءالله خونمون پر از مهمونه. بعضیا هنوزم اینجا موندن. همه الان استراحت میکنن و خوابن. این یعنی عروسی پسرتون خیلی شما رو خسته کرده. نه چرا باید خسته باشم داداش؟ بالاخره تونستم این روزو ببینم و خیلی هم خوشحالم. اصلا خسته نیستم به هیچ وجه. که اینطور. ماشاءالله. خب آبجی جان، گوشی رو میشه بدید به مریم لطفاً؟ نه خیر داداشم، نه خیر. الان که اصلا نمیتونم مریم رو بیدار کنم جمال. اون خیلی خسته است و فعلا خوابیده. شب دوباره قرار مهمون بیاد و اون بازم خسته میشه. واسه همین بذار الان استراحت کنه. باشه. شما برید استراحت کنید. مریم وقتی بیدار شد حتما یه زنگ بزن. آره حتما جمال جان. خدا نگهدار. آبجی چی میگفت؟ میگفت مریم فعلا خوابه و خیلی خسته شده، نمیخوام بیدارش کنم. وقتی بیدار شد میگم بهتون زنگ بزنه. همشون خوشحالن مگه نه؟ آره همشون خوشحالن، خیلی زیادم خوشحالن. خدا از چشم حسود دورشون نگه داره. بچم همیشه خوشحال باشه. آمین. از پول اصلا حرفی نزد. تو نگران دخترت بودی یا نگران پول؟ هر دوتاش. من هیچ حرفی از پول نزدم. موقعیت مناسبی نبود. میخواست بره بخوابه. مگه نگفت تا 4-5 روز بعد رفتنش میفرسته؟ امروز تازه روز دومه. تو چت شده؟ بهش اعتماد داریم دیگه، بالاخره میفرسته. نگران نباش. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.